حکایت در تدبیر و تأخیر در سیاست. ز دریای عمان برآمد کسی، سفر کرده هامون و دریا بسی. عرب دیده و ترک و تاجیک و روم، ز هر جنس در نفس پاکش علوم. جهان گشته و دانش اندوخته، سفر کرده و صحبت آموخته. به هیکل قوی چون تناور درخت، ولیکن فرومانده بی برگ سخت. 200 رقعه بالای هم دوخته، زهراغ او در میان سوخته. به شهری در آمد ز دریا کنار، بزرگی در آن ناحیت شهریار. که طبعی نکونام میاندیش داشت، سر عجز بر پای درویش داشت. بشستند خدمتگزاران شاه، سر و تن به حمامش از گرد راه. چو بر آستان ملک سرنهاد، نیایش کنان دست بربر نهاد. در آمد به ایوان شاهنشهی، که بختت جوان باد و دولت رهی. نرفتم در این مملکت منزلی، کز آسیب آزرده دیدم دلی. ملک را همین ملک پیرایه بس، که راضی نگردد به آزار کس. ندیدم کسی سرگران از شراب، مگر هم خرابات دیدم خراب. سخن گفت و دامان گوهر فشاند، به نطقی که شاه آستین برفشاند. پسند آمدش حسن گفتار مرد، به نزد خودش خواند و اکرام کرد. زرش داد و گوهر به شکر قدوم، بپرسیدش از گوهر و زاد بوم. بگفت آنچه پرسیدش از سرگذشت، به قربت ز دیگر کسان برگذشت. ملک با دل خیش در گفتگو، که دست وزارت سپارت بدو. ولی کن به تدریج تا انجمن، به سستی نخندند بر رأی من. به عقلش بباید نخست آزمود، به قدر هنر پایگاهش فزود. برد بر دل از جور غم بارها، که ناآزموده کند کارها. نظر کن چو سوفار داری بشست، نه آنگه که پرتاب کردی زده است. چو یوسف کسی در صلاح و تمیز، به یک سال باید که گردد عزیز. به ایام تا بر نیاید بسی، نشاید رسیدن به قبر کسی. زهر نوعی اخلاق او کشف کرد، خردمند و پاکیزه دین بود مرد. نکو سیرتش دید و روشن قیاس، سخن سنج و مقدار مردم شناس. به رأی از بزرگان مهش دید و بیش، نشاندش زبردست دستور خیش. چنان حکمت و معرفت کار بست، که از امر و نهیش درونی نخست. در آورد ملکی به زیر قلم، که از او بر وجودی نیامد علم. زبان همه حرف گیران ببست، که حرفی بدش بر نیامد زده است. حسودی که یک جو خیانت ندید، به کارش به تابه چو گندم تپید. زروشندلش ملک پرتو گرفت، وزیر کهن را غم نو گرفت. ندید آن خردمند را رخنه‌ای، که در وی تواند زدن طعنه‌ای. امین و بدندیش تشتند و مور، نشاید در او رخنه کردن به زور. ملک را دو خورشید طلعت غلام، به سر بر کمر بسته بودی مدام. دو پاکیزه پیکر چو حور و پری، چو خورشید و ماه از سدیگر بری. دو صورت که گفتی یکی نیست بیش، نموده در آینه همتای خیش. سخنهای دانای شیرین سخن، گرفتن در آن هر دو شمشاد بن. چو دیدن کوساف و خلقش نکوست، به طبعش هواخواه گشتند و دوست. در او هم اثر کرد میل بشر، نه میلی چو کوتاه بینان بشر. از آسایش آنگه خبر داشتی، که در روی ایشان نظر داشتی. چو خواهی که قدرت بماند بلند، دل ای خواجه در ساده رویان مبند. وگر خود نباشد غرض در میان، حذر کن که دارد به هیبت زیان. وزیر اندر این شمه ای راه برد، به خوبس این حکایت بر شاه برد. که این را ندانم چه خوانند و کیست، نخواهد به سامان در این ملک زیست.
سفرکردگان لاعبالی زیند که پرورده ملک و دولت نیند. شنیدم که با بندگانش سر است، خیانت پسند است و شهوت پرست. نشاید چنین خیر روی تباه که بدنامی آرد در ایوان شاه. مگر نعمت شه فراموش کنم که بینم تباهی و خاموش کنم. به پندار نتوان سخن گفت زود، نگفتم تو را تا یقینم نبود. ز فرمانبرانم کسی گوش داشت که آغوش رومی در آغوش داشت. من این گفتم اکنون ملک راس رای، چنان کازمودم تو نیز آزمای. به ناخوبتر صورتی شرح داد که بدمرد را نیک روزی مباد. بدندیش برخورده چون دست یافت، درون بزرگان با آتش پتافت. به خورده توان آتش افروختن، پسانگه درخت کهن سوختن. ملک را چنان گرم کرد این خبر که جوشش برآمد چو مرجل به سر. غضب دست در خون درویش داشت، ولی کن سکون دست در پیش داشت. که پرورده کشتن نمردی بود، ستم در پی دابت سردی بود. میازار پرورده خیشتن، چو تیر تو دارد به تیرش مزن. به نعمت نبایست پروردنش، چو خواهی به بیداد خون خوردنش. از او تا هنرها یقینت نشد، در ایوان شاهی قرینت نشد. کنون تا یقینت نگردد گناه، به گفتار دشمن گزندش مخواه. ملک در دل این راز پوشیده داشت که قول حکیمان نیوشیده داشت. دل است ای خردمند زندان راز، چو گفتی نیاید به زنجیر باز. نظر کرد پوشیده در کار مرد، خلل دید در راه هوشیار مرد. که ناگه نظر زی یکی بنده کرد، پری چهره بر زیر لب خنده کرد. دو کس را که با هم بود جان و هوش، حکایت کنانند و ایشان خموش. چو دیده به دیدار کردی دلیر، نگردی چو مستقصی از دجله سیر. ملک را گمان بدی راست شد، ز سودا بر او خشمگین خواست شد. هم از حسن تدبیر و رأی تمام، به آهستگی گفتش نیک نام. تو را من خردمند پنداشتم، بر اسرار ملکت امین داشتم. گمان بردمت زیرک و هوشمند، ندانستمت خیره و ناپسند. چنین مرتفع پاوجه جای تو نیست، گناه از من آمد خطای تو نیست. که چون بدگوهر پرورم لاجرم، خیانت روا داردم در حرم. برآورد سرمرد بسیاردان، چنین گفت با خسرو کاردان. مرا چون بود دامن از جرم پاک، نباید ز خبث بدندیش باک. به خاطر درم هرگز این زن نرفت، ندانم که گفت این چه بر من نرفت. شهنشاه گفت آن چه گفتم برد، بگویند خصمان به روی اندرد. چنین گفت با من وزیر کهن، تو نیز آن چه دانی بگوی و بکن. بخندید و انگشت بر لب گرفت، کزو هر چه آید نیاید چه گفت. حسودی که بیند به جای خودم، کجا بر زبان آورد جز بدم. من آن ساعت انگاشتم دشمنش، که خسرو فروتر نشاند از منش. چو سلطان فضیلت نهد بر ویم، ندانی که دشمن بود در پیم. مرا تا قیامت نگیرد به دوست، چو بیند که در عز من ذل اوست. بر اینت بگویم حدیثی درست، اگر گوش با بنده داری نخست.